خلاصه بازی ایران هنگ کنگ. سلام دوستان، خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه. امروز اومدیم با خلاصه بازی ایران هنگ کنگ، تقابل تیم‌های 21 و 150 رده بندی فیفا که در ورزشگاه آزادی برگزار شد. این بازی در هفته اول مقدماتی جام جهانی از گروه ای برگزار شد. برای تیم ملی ایران هم بیرانوند، شجاع خلیل‌زاده، رضاییان، کنعانی، حاج صفی، عزت‌اللهی، جهانبخش، محبی، قدوس، طارمی و آزمون 11 بازیکنی بودند که امیر قلعه‌ای وارد زمین کرد. اما بریم سراغ خلاصه بازی ایران هنگ کنگ که از این لحظه آغاز شد. چهره قلعه‌نویی رو می‌بینید، فرصت برای ایرانیا هست، محبی برای طارمی میتونه تو در رو به سردار بده، فرصت عالی. اما پرچم کمک بر بالا سین گل مردوده به 6، فرصت خوبی که داشتیم و اولین موقعیت جدیمون روی حرکت سردار روی پاس مهدی از دست رفت. اینجا ببینید که آفساید کاملا واضحه و تصمیم خوب کمک داور. بریم سراغ موقعیت بعدی، این حرکت پاس سامان برای مهدی و سه نفری ریختن رو سر مهدی و نذاشتن به کاری که میخواد برسه. فرصت دیگه برای ایران، محبی، کاتبک خوب، موقعیت برای سردار و توی دروازه. گل اول ایران دقیقه 12، سردار آزمون باز هم گل میزنه برای تیم ملی. اوه چی شد، یه مصدوم شد سردار و خبر خوبی برای تیم ملی نیستین. مصونیت سردار ببینید، حاج صفی نذاشت توپ به اوت بره، کاتبک محبی و ضربه عالی سردار آزمون دروازه هنگ کنگی‌ها رو باز کرد تا ما یکیچ خیلی زود پیش بیافتیم در ورزشگاه آزادی. از نمای مختلف می‌بینید آزمون با پای چپ دروازه هنگ کنگ رو باز کرد. فرصت دیگه برای ایران، طارمی، پاس برای سردار و توی دروازه. گل دوم رو هم زدیم، سردار دبل کرد توی 2 دقیقه. رئیس سردار آزمون، مهاجم باشگاه روم ایتالیا مقابل هنگ کنگ، خیلی سریع کامل میشه. حرکت طارمی خوب بود، پاس دقیقش برای سردار و دروازه‌ای که باز شد. با هم از نماهای مختلف میبینیم مهدی و دو نفر محاصره کرده بودن، پاس خوب داشت، سردار بازی رو 2-0 کرد. فرصت دیگه، طارمی، ضربه طارمی، چه واکنشی نشون داد دروازه‌بان هنگ کنگ با کف دست. بازم فرصت، سانتر هایت صفی، از همه گذشتیم تو هم صحنه اثر رو ببینیم. شوت طارمی تقریبا روی خط محوطه جریمه، اینجا یه برگردونی که طارمی خواست بزنه که روپاش سوار نشد تو. هم ببینیم روپاش سوار میشد، خیلی موقعیت خوبی بود طارمی، چه فرصتی، ادامه موقعیت طارمی کاش برای جهان بخش، ولی داور سوت زده و کورنر برای ایران است. فاصله دیگه برای ایران، جهانبخش صاحب توپ، خود علیرضا جهانبخش، ضربه جهانبخش سر خورد و توپ خیلی راحت در دستان دروازه‌بان هنگ کنگ قرار گرفت. فرصت دیگه برای ایران، جهانبخش، یه اشتباه، ضربه برگردون. اوه چی شد، محبی و طارمی دوتاشون با هم خواستن برگردون بزنن، در نهایت آفساید اعلام شد. پای طارمی هم برخوردی داشت با محبی. اینجا میتونیم صحنه هسته رو با هم ببینیم، توپ رسید به محبی، میتونست بزنه ضربه رو، طارمی نباید دیگه دخالت میکرد. بریم سراغ موقعیت بعدی، فرصت برای ایران، این ضربه یه طارمی و بازم دروازه‌بان عالی واکنشش میده، در نهایت جهانبخش صاحب توپ شده. خود علیرضا همچنان توپ رو داره، سانتر رامین رو میتونیم ببینیم، ضربه سر طارمی و با اختلاف خیلی کم توپ به بیرون میره. فرصت برای ایرانیا باز هم از دست رفت و نتونستیم به گل سوم برسیم. رامین میفرسته روی دروازه، ضربه دروازه است. خیلی خوش شانس بودن تا اینجا هنگ کنگی‌ها که دروازه‌شون برای بار سوم باز نشده. این پاس برای جهانبخش مثل یک سویپر عمل میکنه دروازه‌بان هنگ کنگ و باز هم گلشون رو نجات میده. چهره‌ای که با هم میبینیم، اندرسون سرمربی هنگ کنگ. یه فرصت دیگه، حاج صفی به روی دروازه، رامین کاتبکش کرد، فرصت برای ایران و ضربه جهانبخش به پای یار هنگ کنگ هم برخورد که میتونست کورنر اعلام بشه، ولی داور ضربه دروازه رو اعلام کرد. فرصت دیگه برای ایران، جهانبخش، پاس برای قدوس، فرصت برای محبی، چه توپی رو از دست داد محمد محبی. خودش هم فکر نمیکرد توپ اینطوری جلو دروازه برسه بهش و نتونست علاوه بر پاس گلی که داده بود گل هم بزن. فرصت بسیار خوب بود برای ما، پاس زیبای سامان و محمد
محمد محبی که میتونه دروازه رو باز کنه. یه حرکت دیگه جهانبخش، خود علیرضا جهانبخش میتونه ضربه رو حالا بزنه. کجا زد؟ زد نورافکن ورزشگاه آزادی رو آورد پایین. علیرضا جهانبخش چنان در زدن گل سوم ناتوان بودیم. فرصت دیگر طارمی، خود مهدی پاس نداد، ضربه رو زد و با اختلاف اندک به بیرون رفت. خیلی دوست داره گل بزنه مهدی امشب و فعلا نتونسته به این مهم دست پیدا کنه. یه سانت روی دروازه، فرصت برای ما. ضربه سر حسین کنانی رسید به دروازه‌بان هنگ کنگ، سریع هم برگشت. یه فرصت برای هنگ کنگی ها، اشتباه شجاع، فرصت خوبه برای هنگ کنگ و چه تکلی زد حسین کنانی. زادگان به خوبی راه توپ رو بست و یه گل رو خرید واقعا حسین. و حالا خطا روی سعید عزت اللهی. یه فرصت دیگه علیرضا جهانبخش دقیقه 65، ببینیم از این توپ چگونه استفاده خواهد کرد. سردار باز هم نتونستیم به گل سوم برسیم، انگار تلسم شده دروازه هنگ کنگ بعد از بریس سردار. چون ببینید ضربه سردار آزمون با اختلاف اندک به بیرون رفت. واسه جهانبخش خیلی خوب بود روی زمین و دیگه باید اینجا دروازه باز میشد و بد شانس بودیم دروازه هنگ کنگ باز نشد. ترابی پاس برای طارمی، سردار صاحب توپ، فرصت برای ما، بریم برای گل سوم. طارمی و اینم گل سوم، اما آفساید، آفساید طارمی اعلام شد. از خود گذشتگی سردار عالی بود ولی باید خودش ضربه رو میزد. ببینید اینجا رها کرد طارمی، سردار پاس داد و گل خالی که طارمی گل کرد، اما پرچم کمک بالا رفت. فرصت دیگه برای ایران، رضا اسدی ضربه سر، فرصت برای سردار که بره برای هتریک. سردار تیر دروازه، چقدر بد شانسیم امشب. البته تو با برخورد به دست دروازه‌بان هنگ کنگ به بیرون. یه پاس از اسدی، توپ رسید به طارمی. پنالتی یا نه؟ نه، پنالتی برای ما نیست. چه میتونیم سناسر هم ببینیم میتونه سلام بشه پنالتی. یه سانت روی دروازه، فرصت برای سعید عزت اللهی، باز هم توپ وارد دروازه نشد و ما به گل سوم نرسیدیم. فرصت برای ایران، طارمی میره برای گل سوم، مهدی طارمی و توی دروازه. بالاخره گل سوم دقیقه 87، الماس بوشهری تیم ملی کشورمون گل سوم رو زد. خیلی خوب بود حرکت، پاس روی زمین، طارمی با پای چپ، پای غیر تخصصیش دروازه هنگ کنگ رو باز کرد. از چند زاویه با هم ببینیم، بازیکن حرفه‌ای اینطوریه که از این موقعیت‌ها هم گل می‌ساز. شما نوح کشورمون بالاخره به اون چیزی که می‌خواست رسید، مهدی طارمی. زاویه رامین رضاییان هم گل رو می‌بینیم. فرصت دیگه برای ایران، طارمی، خود مهدی، فرصت داره، ضربه طارمی، چه سوپر سیوی نشون میده گلر هنگ کنگ و مانع گل چهارم ایران و بریس طارمی میشه. رامین ضربه رو زد توی دروازه. یه ایستگاهی خوشگل از رامین، مثل همیشه عالی ایستگاهی میزنه و گل چهارم برای ایران. خوشحالی رامین، شجاع و بقیه ملی پوشان. چهار تایی کردیم هنگ کنگ رو، ضربه عالی، دیوارش هم بد بسته بود کلا دروازه‌بان هنگ کنگ و حتی نتونست دایو ببنده و دروازه‌اش به راحتی باز شد. از زوایای مختلف ببینیم و لذت ببریم از کاشته رامین رضایی. و حالا سوت پایان بازی، نتیجه 4-0 نفع ایران